چرا با گذشت این همه سال ما همچنان باید برای نیازهای اولیه یک انسان آزاد در اعتراض و درگیری باشیم؟ در مواجهه با کشته شدن مهسا امینی‌ها تصمیم گرفتم تاریخچه و دلایل اون رو با شما به اشتراک بگذارم. پس با من همراه باشید. آیا تاریخ دائما در حال تکرار شدنه یا ما از تاریخ اطلاعات کمی داریم یا حافظه تاریخی ما کوتاه مدت و بعد از مدتی همه چیز رو فراموش میکنیم؟ داستان امروز من به سال 33 هجری برمیگرده، روزی که لشکر ایران در مقابل سپاه اعراب قرار میگیره و قطعا لشکری که 500 سال جلوی سپاه مجهز روم ایستادگی کرده بوده از نظر نظامی توانایی مقابله با ارتش اعراب رو داشته. ولی لشکر کوچک اعراب با وعده و نیرنگی بزرگ به میدان جنگ با ایران اومده بود. وعده‌ای به اسم برابری و برادری برای همه انسان‌ها. وعده‌ای که با روی کار اومدن حکومت بنی امیه نه تنها عملی نشد، بلکه ایمان آورندگان غیر عرب به دین اسلام رو به عنوان شهروند درجه 2 محسوب می‌کرد و بر روی گروه اونها نام موالی رو گذاشته بودند. موالی نام ایرانیان به اسلام گرویده بود، یعنی کسانی که به اسلام ایمان آورده بودند. حجاج ابن یوسف قوانین جدیدی برای زندگی اونها اعمال کرد که این گروه رو در جایگاهی قرار میداد که اندکی بالاتر از بردگان اون دوره بودند. موالی حق شکایت از عرب به دادگاه رو نداشت. حق سوار شدن بر اسب جلوی یک عرب رو نداشت. حق گفتن و نوشتن به زبان فارسی رو هم نداشت. در جنگ‌ها باید در صف مقدم می‌جنگید. حق بهره بردن از غنایم جنگی رو هم نداشت. حق مخالفت با درخواست یک عرب برای ازدواج با دختر یا همسرش رو هم نداشت. از طرفی هم باید به اعراب مالیات مضاعف می پرداخت. ایرانیان با وعده برابری و برادری اسلام رو پذیرفتند، اما به ناگاه موالی خلفای بنی امیه شدند که فرهنگ و هنر و زبان اونها رو هم به رسمیت نمی شناخت. موالی بدل به نماد تحقیر و توهین به ایرانیان شده بود. هر گونه مخالفتی با اون از طرف خلفای بنی امیه با خشونت مواجه می شد. در اواخر دوره بنی امیه اعراب قوم خودشون رو برتر از دیگر اقوام میدونستند و میگفتند خداوند این قوم رو برای نزول قرآن و دین اسلام در نظر گرفته. پس عرب بر دیگر اقوام دارای برتری ذاتیه. در نتیجه همه چیز عرب ها باید توسط اقوام دیگه پذیرفته بشه و این شامل زبان، خط، آداب، جشن و سوگواری و رفتار و زنان هم میشد. این گونه حکومت رو امروزه ما به عنوان یک حکومت فاشیستی شناسایی میکنیم که یک نژاد یا یک گروه رو برتر میدونه و تلاش میکنه در تمامی مسائل ریز انسانها مداخله کنه. اعراب تحت لوای حکومت بنی امیه پروژه همسانسازی عربی اسلامی رو در پیش گرفتن و هدف اصلی اونها از بین بردن فرهنگ ایرانیان و جایگزینی فرهنگ عربی به جای اون بود. ایرانیان از چاله شاهان ساسانی در اومده بودن و در چاه خلفای بنی امیه افتاده بودن بدون اون که راه بازگشتی داشته باشن. گروهی از ایرانیان تلاش به گفتگو و اصلاح حاکمیت بنی امیه کردند، اما بی نتیجه بود. بنی امیه توجیه کرد که حتما خداوند که بر همه چیز آگاهه چیزی در قوم عرب و زبان عربی دیده که با اون با بشریت صحبت کرده و خدا این زبان رو انتخاب کرده در بین همه زبانها. شما کی باشین که زبان و خواسته قوم عرب رو نپذیرین؟ بنابراین برعکس اون چیزی که تصور میشد، فشار بر فارسی زبانان رو به شدت گذاشت و افزایش پیدا کرد. بنی امیه قانونی رو بنا نهاد که اگر هر مرد عربی همسر مرد موالی رو بخواد، مرد موالی باید همسرش رو در اختیار اون بگذاره و حتی مهریه اون زن رو هم باید اون نفر ایرانی پرداخت بکنه و بعد زنش رو طلاق بده. حالا تصور نکنید که مردان عرب خیلی زود عاشق میشدن ها. نه، در واقع این حیله‌ای بود برای اینکه مهریه اون زن رو از چنگش در بیارن و بعد از چند ماهی هم زن رو طلاق میدادن. مردان ایرانی در اون لحظه تاریخی دو راه پیش رو داشتن: یا مصلحت اندیشی و سکوت کنن یا در مقابل ظلم ایستاده و کشته بشن. به نظر شما کدوم راه رو انتخاب کردن؟ مردی به نام بهزادان پورونداد در روستایی در نزدیکی مرو به میدان شهر رفت و فریاد کشید که تا هنگامی که این ظلم بر زنان و مردان ما می رود، من جامعه سیاه بر تن خواهم کرد. در همون روز هزاران تن دیگه جامعه سیاه پوشیدن و با یکدیگر عهد بستن که تا وقتی که ظلم پابرجاست سیاه رو از تن بیرون نکنن. به فاصله 2 سال سیاه جامگان
حکومت بنی امیه رو سرنگون کرد. در تاریخ ایران آن کس که گفت من جامعه سیاه برتن خواهم کرد، ایران رو از یوغ اعراب آزاد کرد و توسط اعراب دیگری با قساوت کشته شد. نامی که ایرانیان بهزادان پورونداد رو به اون میشناسند ابو مسلم خراسانی است. چرا با گذشت این همه سال ما همچنان باید برای نیازهای اولیه یک انسان آزاد در اعتراض و درگیری باشیم؟ از اینکه با من همراه بودین سپاسگزارم. تا یک برنامه دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم.